بخوان به نام خدا قرآن را، همان که آفرید جهان را و از لخت خونی آفرید انسان را. بخوان که خدا از همه بزرگوارتر است، همان کسی که با قلم یاد می‌دهد و از راه‌های دیگر هم به انسان می‌آموزد آنچه او نمی‌داند. اما صد افسوس که انسان به جای شکر کردن، همین که خود را بی نیاز می‌بیند سرکشی می‌کند. مسلماً بازگشت همه به سوی خداست. نظرت چیست درباره کسی که مانع نماز خواندن بنده‌ای می‌شود؟ به ویژه اگر آن بنده در راه درست باشد و مردم را به مراقبت از رفتارشان دعوت کند. آن بدکار اگر دین حق را انکار کند و رو بگرداند، به نظرت مستحق عذاب نیست؟ مگر نمی‌داند که خدا او را می‌بیند؟ او حق ندارد اذیت کند. اگر از کارهایش دست بر ندارد، موی جلوی سر چنین دروغگوی خطاکاری را محکم می‌گیریم و او را به طرف جهنم می‌کشیم. حالا او رفقایش را صدا بزند، ما هم مأموران جهنم را صدا می‌زنیم. نه، از او اطاعت نکن و در برابر خدا سجده کن و به او نزدیک شو.